بنیاد علوم انسانی اسلامی آیت الله حائری شیرازی تقدیم می‌کند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. در جلسات گذشته به طور مبسوط بحث شد که حقیقت انسان رو حرکت تشکیل می دهد و بنیاد این حرکت و بنیاد این تلاش و کوشش رو ایمان شکل می دهد و ایمان اون پشتوانه حرکت و سکوی پرش و پرواز و جهاد و مجاهدت انسانی است و عرض شد که هر ایمانی مبتنی بر نوعی از جهانبینی است. هیچ ایمانی بدون جهانبینی شکل نمیگیره، اما جهانبینی ها با هم متفاوت هست. راز تفاوت ایمان ها در تفاوت در جهانبینی هاست. به تعبیر دیگری راز تفاوت در انسانیت ها به تفاوت در حرکت و تلاش و کوشش اونهاست. یعنی به هر میزانی که انسان حرکت و تلاش و کوشش داشته باشه نوع انسانیتش متفاوت می شود و راز و عنصر تعیین کننده در حرکت و تلاش انسانی ایمان است. هر گونه از ایمان نوع خاصی از حرکت و تلاش رو به وجود می آورد، هم به لحاظ کمی هم به لحاظ کیفی. و نکته‌ای که در جلسه قبل عرض کردم این بود که ایمان هم وابسته به جهانبینی است. هر نوعی از جهانبینی نوع خاصی از ایمان و به تبعش نوع خاصی از حرکت و تلاش رو به همراه داره. بنابراین اساس شخصیت انسانها رو اون جهانبینی انسانها، نوع تلقیشون از عالم و آدم، از تناسبات میان آدم و عالم و نسبت میان هستی و وجود با انسان و سعادت شکل میدهد. هر تلقی کلانی که انسان از عالم و جهان و انسان و آدم داشته باشه و هر تلقی که از روابط میان این موجودات عالمی داشته باشه نوع خاصی از ایمان رو با خودش به همراه می آورد. اینجاست که بنیاد تبیین ایمان رو در جهانبینی ها باید جستجو کنیم. جهانبینی ها انواعی دارند، تقسیم بندی های مختلفی می توانیم برای جهانبینی ها عرضه کنیم. در یک تقسیم بندی جهانبینی ها دو گونه اند. بعضی از جهانبینی های آگاهانه فکر شده و انتخاب شدند. یعنی انسان بر اساس فکر و عقل و اندیشه میره مطالعه میکنه، گفتگو میکند، شخصیت ها و متفکران مختلف رو میبیند، در حقایق عالم میاندیشد و یک جهانبینی رو انتخاب میکند، یک جهانبینی رو برمیگزیند. آگاهانه و اختیاری یک جهانبینی رو انتخاب میکند. اما در مقابل این نوع از جهانبینی ما گونه دیگر از جهانبینی رو داریم که اون جهانبینی یک جهانبینی تقلیدی، جهانبینی ارتکازی و جهانبینی القایی هست. یعنی خود انسان تلاش زیادی انجام نداده، بلکه در یک فضای زیستی و زیست بومی که قرار گرفته در شرایط اجتماعی و سیاسی توسط پدر و مادر و خانواده و محیط و سیاسیون و رسانه ها یک جهانبینی به او القا شده است و او به صورت ناخودآگاه
و به صورت ارتکازی بدون اینکه بداند یا بخواهد صاحب یک جهانبینی شده است. بنابراین هیچ انسانی بدون جهانبینی نیست. همه انسان ها نوعی از جهانبینی رو دارن، فقط تفاوتشون در این که اینو خودش انتخاب کرده، فکر کرده، ادله و براهین مختلف رو دیده است، مقایسه کرده است و یکی رو انتخاب کرده، یا نه به صورت تقلیدی، به صورت کورکورانه، به صورت ارتکازی در جان او یک ایمان، یک دستگاه اعتقادی و یک جهانبینی نهفته شده است. در جلسات قبل عرض کردیم که در اسلام اون جهانبینی مهمه که برآمده از عقل و آگاهی و مشاهده و تفکر باشد. اسلام انسان رو به جهانبینی های تعبدی و تقلیدی دعوت نمیکنه. باید جهانبینی آگاهانه فکر شده و انتخاب شده باشه. این ارزش داره. این ملاک دینداری و ملاک اسلام هست. اما جهانبینی کورکورانه، جهانبینی تقلیدی، احساسی، جهانبینی های فکر نشده، جهانبینی هایی که از سر احساساته، اینها محترم نیست و ارزش وجودی ندارد. اگرچه میتواند مقدمه‌ای باشد برای یک جهانبینی آگاهانه، یعنی این جهانبینی هایی که ما از طریق پدر و مادر و فضای فرهنگی و محیط میگیریم، اگر مقدمه‌ای بشود برای یک جهانبینی آگاهانه، به تبع اون ذل مقدمه یک ارزش پیدا میکنه، یک هویت پیدا میکنه و انسان رو موجب رشد انسان میشود. خب این یه تقسیم بندی. تقسیم بندی دیگری که برای جهانبینی میتوانیم داشته باشیم، جهانبینی ها با یک ملاک دیگری بر اساس اون گستره نگاه و وسعت دید به دو دسته تقسیم می شوند. یا جهانبینی های محدودند یا جهانبینی های نامحدود. جهانبینی های نامحدود اون جهانبینی است که عالم رو و نظام هستی رو به یک لایه اون تقلیل می دهد. مثلا عالم رو به سطح ماده و زندگی مادی تقلیل میده و تمام هستی رو به ماده و فیزیک تقلیل میده و انسان رو هم یک موجود مادی حیوان صفت در همین جهان مادی فهم میکنه. این جهانبینی محدودی است، ناقصه. یا اون جهانبینی هایی که دنیای مادی رو، این جهان رو موهوم و خیالی و وهمی میپندارن و یک جهان دیگری رو، جهان غیبی، جهان روحی، جهان ذهنی رو جایگزین این جهان میکنند و به انسان میگن که کاری با این دنیا و حیات دنیایی و روابط طبیعی این عالم نداشته باشید و فقط به اون عالم فکر کنید. مثلا کاری که رهبانیون مسیحی انجام میدادن یا کاری که افلاطون انجام داد که همه حقیقت این عالم رو به مسل نسبت میداد و این عالم رو اعتباری محض میدونست، یا کاری که اهل جوکیان هند انجام میدن که این دنیا رو کلا رها میکنن و فقط به روح و امور روحی توجه. اینا محدوده چون فقط یه لایه رو داره میبینه. اما ما یک جهانبینی نامحدود متنوع چند لایه داریم که در جهانبینی نامحدود همه موجودات عالم و همه نظامات هستی و لایه‌های وجودی رو در نظر میگیره. هم برای این جهان مادی اصالتی و حقیقتی و وجودی قائله، هم برای عالم روح و عالم غیب و عالم معنا. هم شهادت برای اون مهم است، هم عالم غیب مهمه. هم لایه‌های مادی انسان، هم لایه‌های معنوی انسان، هم عرصه سیاست، هم عرصه معیشت و هم عرصه معنویت مهمه. هم عدالت مهمه، هم آزادی مهمه. در جهانبینی نامحدود تلاش می شود که همه حقایق هستی در یک سامانه به هم
مرتبط و متصل، بدون حذف هیچ یک از واقعیت ها، بدون فدا کردن هیچ واقعیتی در پای واقعیت دیگری، یک صورتبندی جامعی از نظام هستی ارائه بدهد و هر کدوم از موجودات مادی و معنوی، موجودات این جهانی و آن جهانی، سر جای خودش قرار بگیره و یک نظامواره فلسفی کاملی و جامعی در اختیار انسان قرار بدهد. خب با توجه به این تقسیم بندی، جهانبینی های محدود مقصد، آرمان، حقیقت و قله و قطب محدودی رو به انسان معرفی میکنه و انسان رو به همون سرگرم میکنه و شوق و میل انسانی رو به همین آرمان محدود، به همین قله محدود، به همین زندگی مادی صرف یا فقط جوکیانه و راهبانه صرف دعوت می کند. لذا نوع خاصی از ایمان رو با خودش به همراه میاره. به هم به لحاظ کیفیت این ایمان محدوده، هم به لحاظ میزان و کمیت این ایمان محدوده. بنابراین جهانبینی محدود ایمان محدود رو هم به لحاظ کمیت و هم به لحاظ کیفیت به خودش به همراه میاره. عشق و اون وابستگی و دلبستگی انسان رو فقط محدود به امور محدودی میداند که معرفی کرده است و از اون بقیه حقایق بی اطلاعه و چون بی اطلاع است پس ایمان به اونها هم تعلقی نمیگیرد. اگر کسی براش فقط و فقط دنیا و زندگی دنیایی غایت بود، غرض بود، همین شغل یا پول یا ثروت میشه، به اون ایمان پیدا میکنه، به او دلبسته و وابسته میشه و در راه او تلاش و کوشش میکنه، زیر بار مسئولیت‌های اقتصادی و اجتماعی اون ثروت و پولداری و امثال اینها میرود و اخلاق رو هم همینجا تعریف میکنه. اگر ما این انسان به اخلاق هم عمل میکند، در نسبت به این آرمان و در نسبت با این حقیقت محدود دروغ نمیگوید یا عدالت رو رعایت میکند و غیره. این اون اخلاق نامحدود نیست. همینجاست که یک خطایی ما در فضای شناخت تمدن غرب داریم که مثلا بعضیا میگن ما رفتیم در تمدن غرب دیدیم اونا دروغ نمیگن، پارتی بازی نمیکنن، پس اونا اخلاقی ترن. نه، این حرف دقیقی نیست. اخلاق اونها در نسبت با آرمان اونها که یک آرمان منفعتگرایی و آن آرمان یک زیست اجتماعی متعادل هست شکل گرفته. این غیر از اون معنای اخلاق ذیل یک جهانبینی نامحدود و جهانبینی متعالی است و انتظار بیشتری رو هم از ما می رود. خب جهانبینی نامحدود هم همین گونه. اگر اون غایت، مقصد و حقیقت و کمال نامحدود رو به انسان معرفی کرد، حقیقت اصیل و کامل و جامع به لحاظ علم و قدرت و ثروت و زیبایی و مکنت رو معرفی کرد و اون رو غایت هستی و اون رو غایت عشق و علاقه و وابستگی انسان معرفی کرد، نوع خاصی از ایمان رو به وجود می آورد و این ایمان نوع خاصی از تعهدها و نوع خاصی از مسئولیتها و گونه ویژه‌ای از مجاهدت و حرکت و تلاش رو به وجود می آورد. دیگه اینجا دیگه فضای منفعت شخصی فقط نیست، بلکه اون منافع عامه، اون ارزش‌های متعالی انسانی اینجاست که دیگه اگر خلخال از پای زن یهودی هم در مرزهای اسلامی در بیارن، جا دارد که مردان مسلمان از این قصه بمیرند. در این فضای نامحدود است که اگر کسی صبح از خواب بیدار شد و اهتمام به امور مسلمین نداشت فلیس بمسلم. در این دستگاه فکریه که بنی آدم اعضای یک دیگرند
که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. چون اینا همش ظهورات اون کمال مطلق است و همه انسانها به عنوان مخلوق خداوند متعال و جریان فیض الهی مورد محبت و عشق انسانی قرار میگیره. اینجاست که عشق به همسر، عشق به فرزند، عشق به وطن، همه اینها متعالی می شود، چون همه ظهور اون عشق به کمال مطلق و عشق اون نامحدود هست. بنابراین در جهانبینی نامحدود و جهانبینی کمالگرای جامع نگر، نوع خاصی از ایمان، عشق و وابستگی تولید میشه و اصلا فلعلک باخع نفسک، حتی اینقدر جان آدمی تعالی پیدا میکند که برای مشرکان هم دلسوزی میکنه، برای دشمنان خودش هم دلسوزی میکنه، تا جایی که داره جانش رو از دست میده برای دشمنان خودش، برای کسانی که اونها رو هم میخواد هدایت کنه، اونها رو هم میخواد برگردونه به این ایمان و به این عشق، دعوت کنه و اونها هم از این عشق سیراب بشند. نگاه اسلامی و جهانبینی اسلامی یک جهانبینی کمالگرا و یک جهانبینی نامحدود نگر است و تمام هستی رو طفیل وجود حضرت حق می‌داند و خدای متعال خالق کامل مستقلی است که رب و مدیر این جهان هست و اوست که مدیریت جهان رو و فیض بخشی به جهان رو بر عهده داره. و خلاصه در جهانبینی اسلامی همه این کثرت‌ها با یک چشماندازی به یک وحدتی برمیگردند و اون اندیشه توحید هست. لا اله الا الله، قل هو الله احد. اسلام و جهانبینی اسلامی جهانبینی توحیدی است که اینها رو در جلسه قبل خدمت شما عرض کردم. اما نکته جدیدی که این جلسه باید عرض کنم و اساره و خلاصه درس 9، 10 و 11 کتاب شریف طرح کلی اندیشه اسلامی رو در ادامه مباحثم میخوام گزارشی از این 3 درس خدمتتون بدم با عنوان روح توحید نفی عبودیت غیر خداست. این سوال بسیار مهم مطرح است که آیا ایمان به خداوند متعال، ایمان به توحید صرفاً یک اعتقاد ذهنی و نظری و یک اندیشه معرفتی صرف است یا دارای امتدادات عینی و اجتماعی است؟ این سوال جدید مطرح میشه. در واقع این سوال این گونه باید مطرح کنیم. ما 2 گونه میتوانیم جهانبینی توحیدی رو تقریر و توضیح بدهیم. یک تقریر صرفاً فلسفی، نظری، ذهنی است. به این معنا که بگیم خدایی هست، این خدا خالق جهان هست، این خدا انسان رو با حکمت آفریده است، این خدا مبدعی دارد و معادی دارد، تمام. حالا این اندیشه رو باور کردیم، ببوسیم، بذاریم کنار، حالا زندگی معمولیمون رو انجام بدهیم، به صورت طبیعی بلند شیم از خواب تا شبمون، دیگه کار با این اندیشه هیچ نداره و این اندیشه هم هیچ نقش سازنده، رهایی بخش و آگاهی بخشی به زندگی ما ندارد. این یه نوع نگاه که ما دستگاه اعتقادیمون رو یاد بگیریم، اگر کسی ازمون پرسید اصول دین چند تا، سریع بتونیم بگیم 5 تا. اگر یه جایی بهمون گفتن توی فرم بهمون دادن که مذهبت چیه، بنویسیم دینمون اسلام، مذهبمونم تشیعه. اما از اون فرم که خارج بشیم، از اون پرسش که خارج بشیم، از سر کلاس دستگاه اعتقادی و فلسفی که خارج بشیم، هیچ فرقی بین من انسان موحد با انسان غیر موحد نباشد. سر کارمون
تو اداره‌مون بین میز بنده با میز دیگری که یک انسان مثلا ممکنه زرتشتی یا یهودی یا مسیحی یا که بیدین باشه خیلی فرقی نداره، هممون مثل هم داریم زندگی میکنیم. این یه نگاه. اما یک نگاه دیگری است که میگه نه، این ایمان به توحید آثار و نتایجی در زندگی انسان دارد، امتداد حقیقی در زندگی انسان دارد و میتواند نحوه زندگی انسان رو تغییر بدهد. اصلا به تعبیر حضرت عیسی که به حواریون گفت که چگونه ای باشید که هر کس شما رو دید به یاد خدا بیفتد. توحید در از لباس پوشیدنمون تا ساختار اجتماعیمون تا لهوه سخن گفتنمون تماما توحید تبلور پیدا کند و ما رو که ببینند به یاد خدای احد واحد ببینند، زندگی ما رو که ببینند ما رو یاد توحید بیاندازد. نه، توحید دارای آثار عینی اجتماعی و عملی در زندگی انسان باید باشه و مجموعه ای از تعهدها و مسئولیتهای بزرگ رو بر دوش انسان بگذارد. این مهمه. توحید رو اینگونه باید بفهمیم. بر اساس همین نگاه مقام معظم رهبری می‌فرمایند که توحید صرفاً یک جهانبینی محض نیست، یک دستگاه فلسفی و کلامی محض نیست، یک اندیشه که دارای براهین فلسفی محض باشه نیست، بلکه علاوه بر اینکه یک جهانبینی است، علاوه بر اینکه یک دستگاه فلسفی منظم منسجم دارای براهین فلسفی است که فلاسفه و بزرگانی در این زمینه انجام دادن، یک ایدئولوژی هم هست، یک حکمت عملی هم هست، یک خط مشی اجتماعی و سیاستگذاری فرهنگی، اقتصادی و سیاسی هم هست. ما از این جهت باید توحید رو ببینیم. ایشون میفرمایند که اگر ما به فضای تاریخ اسلام مراجعه کنیم این رو میتونیم ببینیم. اگر فضای تاریخ اسلام رو مشاهده کنیم، در فضای تاریخ اسلام میبینیم توحید که وارد زندگی انسان مسلمان شد، این انسان رو به کامل دگرگون کرد و تمام اقتضاعات سیاسی، اجتماعی و فرهنگی رو تغییر داد و این انسان تغییر وجودی پیدا کرد. ابوذر خشن بیابانگرد به یک انسان مجاهد فعال تبدیل شد. سلمان سرگشته بیابان حیرت به سلمان منا اهل البیت تبدیل شد. جامعه جاهلی عربی که در تعصبات و قومیت‌های عربی و قتل و کشتار و جنگ و خونریزی و فرزندکشی و امثال اینها مشغول بودند و تمام فکر و اندیشش فکر تعصبات قبیلگی و شجرنامه قبیله‌ای بود، در کمتر از 23 سال تغییر وجودی پیدا کرد و به مدینه فاضله نبوی تبدیل شد و در این مدینه فاضله نبوی بنیادهای تمدن انسانی، بنیادهای حکمت و فلسفه، کلام و ادبیات عرب و فقه و قانون و شریعت پایه‌گذاری شد و کمتر از 2 قرن و نزدیک به 2 قرن زمینه گسترش تمدن اسلامی رو فراهم کرد. اگر به تاریخ مراجعه کنیم می‌بینیم با آمدن اندیشه توحید جامعه متحول شده. با آمدن توحید به هر شهری و هر دیاری انسانها رو از یوغ اسارت و ذلت رهایی بخشید و به اونها آزادی و عبودیت خداوند متعال فقط رو عرضه کرد. مثال میزنه زمانی که مسلمان ها وارد دربار ایران امپراتوری ساسانی شدن، میگه که ما اومدیم
که انسان ایرانی رو از یوغ استعمار و استبداد حاکمان و پادشاهانی که مردم رو به عبودیت خودشون در آوردن در بیاریم و اونها رو آزادی بدهیم و همه اونها فقط عبد خداوند متعال باشن. انبیاء الهی کارشون و یضع عنهم اسرهم والاغلال، این کار مهمه. همچنین اگر به آیات قرآن کریم مراجعه کنیم میبینیم توحید قرآن کریم توحیدی است با مجموعه ای از تعهدها، مسئولیتها و وظایف بزرگی که بر دوش انسان مؤمن و جامعه موحد میذاره. توحید اسلامی یک توحید خنثی، توحید بیرنگ، توحید بی توجه به روابط اجتماعی و اخلاقی و سیاسی نیست، بلکه مجموعه ای از تعهدها و مسئولیتها رو بر دوش انسان میگذارد. این رو عزیزان در درس 9 و درس 10 میتونن مطالعه کنن و ببینن. من عمده مطالب رو خدمت شما عرض کردم، بعضی از عبارات رو خدمتتون بخونم. در صفحه 162 درس 9 میفرماید آن توحیدی که اسلام به آن دعوت میکند توحیدی است بالاتر از حد یک پاسخ به یک سوال، به یک استفهام. پس چیست؟ توحید اسلامی الهامی است در زمینه حکومت، در زمینه روابط اجتماعی، در زمینه سیر جامعه، در زمینه هدفهای جامعه، در زمینه تکالیف مردم، در زمینه مسئولیت‌هایی که انسان‌ها در مقابل خدا، در مقابل یکدیگر، در مقابل جامعه و در مقابل پدیده‌های دیگر عالم دارا هستند. توحید این است. توحید اسلامی همان الفی است که بعدش با می آید و پ می آید و چه می آید تا ی می آید. اینجور نیست که بگویی خدا یک است و دو نیست و تمام بشود قضیه. خدا یک است و دو نیست معنایش این است که در تمام منطقه وجود خودت شخصاً و جامعت عموماً جز خدا کسی حق فرمان روایی ندارد. پس ببینید در این عبارات میگه که توحید میاد روابط انسان رو در نسبت با خدا، روابط انسان رو با خودش، روابط انسان رو با هم نوعان و انسانهای دیگر، روابط انسان رو در جامعه، روابط انسان رو در فضای بین الملل و روابط انسان رو با سایر پدیده ها و موجودات این عالم تعیین و ترسیم میکنه. من دیگه چگونه باید با حیوانات برخورد کنم؟ من چگونه باید با محیط زیست برخورد کنم؟ وظیفه دارم، مسئولیت دارم. به تعبیر امیرالمومنین در نهج البلاغه و انتم مسئولون حتی عن البقاء و البهائم. ای انسان موحد، ای کسی که ایمان دینی و ایمان به خداوند متعال در جان تو ظهور کرده و تو مسئولی، حتی نسبت به شهرها، حتی و نسبت به محیط زیست و چارپایان، نسبت به انرژی، نسبت به کمبود آب، نسبت به برق، نسبت به همه اینها مسئولی و انسان بی مسئولیت نیست. همچنین در درس 10 یک عبارت بسیار فوق‌العاده‌ای در درس 10 میبینیم که این رو من تأکید میکنم حتما همه دوستان این عبارات رو بخونن. صفحه 176 در همون صفحه 2 درس 10 که میگه که توحید یک بینش و یک برداشت از واقعیت است که شناخت عملزا و زندگی ساز است. یک عقیده است که متضمن تعهد و مسئولیتی است. بعد میاد میگه خب تعهد و مسئولیتی که توحید به دوش انسان میگذارد یک تعهد و مسئولیت محدود و شخصی و فردی و کوچک است، همان گونه که جهان بینی های محدود یه تعهدهای شخصی، کوچک، فردی،
ناظر به سعادت فردی من، خودم رو نجات بدم، خودم در روز قیامت نجات پیدا کنم، عبادتم رو انجام بدم که بهشت بروم، جهنم نروم. اینو دیگه خیلی از متدینین زمانی که تعهدات توحید رو هم میپذیرن میگن توحید و تعهدات ایمان به توحید یعنی که من نمازم رو بخونم، روزم رو بگیرم، برای اینکه خودم در آخرت سعادتمند بشوم، خودم وارد بهشت بشوم و وارد جهنم نشوم، نهایتاً 4-5 نفر اطراف من هم با من وارد بهشت بشن و وارد جهنم نشن. دیگه من چه کار تعهد توحید کاری با جامعه و سیاست و فرهنگ و روابط بین الملل و امثال اینها ندارد. این تلقی اولیه است که عموم متدینین بر اساس یک انحرافی که در مفهوم توحید در جامعه اسلامی شده باور دارند. اما ما زمانی که به تاریخ اسلام و به قرآن کریم مراجعه میکنیم میبینیم این گونه نیست. توحید اسلامی چون یک جهانبینی نامحدود و یک تعلقی به امر کمال مطلق و نامحدود مطلق است، اونجاست یک مسئولیت بزرگ و عظیمی رو بر دوش انسان قرار میدهد. در صفحه 176 میفرماید تعهدی که توحید به فرد یا جامعه موحد میدهد از حد فرمانهای شخصی و تکالیف فردی بالاتر است. تعهدی که توحید به یک جامعه موحد میدهد شامل مهمترین، کلیترین، بزرگترین، اولیترین و اساسی ترین مسائل یک جامعه است. مثل چه؟ مثل حکومت، اقتصاد، روابط بین الملل، روابط افراد با یکدیگر که اینها مهمترین حقوق اساسی است برای اداره و زندگی یک جامعه. ما معتقدیم که تعهد توحید و مسئولیتی که بار دوش موحد می شود مسئولیتی است در حد تکالیف اساسی و حقوق اساسی یک جامعه. عزیزان این عبارات رو شاید امروز ما اهمیتش رو خیلی فهم نکنیم، چون امروز در نظام اسلامی و حکومت اسلامی قرار داریم و این حرفها رو در طول این 40 و چندین سال متفکران و فقیهان و حکیمان ما بارها و بارها تکرار کردند. اما برگردید به سال 1153 که این حرفها داره زده می شود و در یک جامعه سنتی محدود که انسانها هر کس فقط ناظر به شرایط فردی خودشه، قرآن کتاب فقط خوندن برای اون ور دنیاست، نماز و روزه فقط برای اینه که ما ثواب به دست بیاریم و کاری هم با اجتماع و سیاست نداریم و حکومت ظلم جور پهلوی بر این جامعه حاکم 53,000 مستشار آمریکایی همه کارهای انسان ایرانی رو به دست گرفته و انسان ایرانی هیچ کاری رو خودش نمیتونه با اجازه خودش انجام بده بعد از مستشاران آمریکایی اجازه بگیره. در جامعه‌ای که صهیونیسم در جامعه ما نفوذ گسترده داره و کالاهای اسرائیلی در جامعه ما به وفور فراوان داره فروش میره و مردم استفاده میکنه، توی اون فضا که مردم بی تفاوتن نسبت به این امور، یک طلبه جوان و یک متفکر روشن اندیشی در فضای مشهد داره این حرفا رو میزنه. این حرفا در اون زمان از متفکرانی مثل امام و علامه و آقا و شهید مطهری دور از انتظار مردم بود و به ذهنشون و به گوششون آشنا نبود، جدید بود، نو بود، این حرفا رو میشنیدن. اونجا برای اولین بار دارن میشنون که ایمان به توحید یک ایمانی است که مسئولیت‌هایی رو هم بر دوش فرد و هم بر دوش جامعه میگذارد. جامعه هم اصالت داره، جامعه هم حقیقت دارد، جامعه هم یک شخصیت حقوقی و مسئولیت‌هایی بر عهده جامعه هست. جامعه رو هم مکلف می‌داند اینجا و بعد تکالیف و مسئولیت‌هایی که بر دوش انسان می‌گذارد اونم تعهدهایی است در حد کلی ترین، مهمترین، بزرگترین،
اولی ترین، اساسی ترین، اونم ناظر به اداره جامعه، اونم در سطح حقوق اساسی یک جامعه. اینا امر جدیدی است که توسط متفکران انقلاب اسلامی و الهیات اجتماعی انقلاب اسلامی در فضای فکری جامعه ما در حال عرضه شدن هست. بعد در همین عبارت میگه که اینا باعث میشن که یک ساختار و یک قواره و نظام اجتماعی توحیدی ایجاد بشود. در ادامه میفرماید که در یک کلمه قیافه و اندام جامعه توحیدی با قیافه و اندام جامعه غیر توحیدی متفاوت است. اینجور نیست که اگر در یک جامعه توحیدی یک قانون اجرا می شود، آن قانون یا 10 تا مثل آن قانون در یک جامعه غیر توحیدی اجرا شود، آن هم توحیدی است. شباهت در قوانین میان یک جامعه توحیدی با یک جامعه غربی و ظالمانه شبیه به این دلیل نمیشه که اونم مثل ماست و یک جامعه است، یک قانونه. نه، قواره جامعه توحیدی، شکل قرار گرفتن اجزای این جامعه، اندام عمومی اجتماعی که بر اساس توحید و یکتاپرستی و یکتاگرایی است، با غیر این چنین جامعه‌ای به کلی متفاوت است. نظم اجتماعی و سیستم اجتماعی و شکل اجتماعی جامعه توحیدی یک چیزی است به کلی مغایر و مباین و احیانا متعارض و متضاد با جامعه غیر توحیدی. در یک جمله مطلب این است: شما این کلمه را بشکافید، در دل نظم اجتماعی و قواره اجتماعی و اندامهای اجتماعی حرفها و بحثهاست که میتوان با استمداد از فرهنگهای جدید و نوین رایج دنیا و بیشتر با استمداد از قرآن و منابع حدیث این مسائل را فهمید و درک کرد، این مطلب کلی را. بنابراین اسلام این توحید یه چنین مسئولیت هایی رو بر دوش انسان مسلمان میگذارد. خب سوال ما اینه مگر چه ویژگی در توحید و مفهوم توحید و اندیشه توحید این متفکران دیدند که میگن چنین تعهداتی رو به دوش انسان میگذارد؟ مغزافزار و روح این توحید چیه؟ حقیقت توحید چیه؟ آیا حقیقت توحید صرفا گفتن لا اله الا الله، تسبیح گرفتن و لا اله الا الله رو 100 بار 200 بار گفتن، الله اکبر گفتن، یا نه این ظاهرشه، این ذکرشه، این یادآوری اون حقیقتی است که در متن توحید نهفته است؟ اون روح و حقیقت توحید چیه؟ این روح و حقیقت توحید دو جنبه دارد، یک جنبه ایجابی، یک جنبه سلبی. جنبه ایجابی توحید رو مقام معظم رهبری در یادداشتی که پایان درس نهم نوشتند ارائه دادند. در یادداشت در پایانی درس نهم، یعنی صفحه 173، اونجا بحثی رو مطرح میکنن که میگن که اسلام اندیشه توحیدی رو که با خودش به همراه میآورد، یک الوهیت انحصاری، شارعیت انحصاری و ربوبیت انحصاری رو با خودش به همراه داره. این جنبه ایجابیشه. جنبه ایجابی، ببینید من عبارات رو میخونم و عزیزان انشالله خود این عبارات رو با دقت، اینا دیگه متن کلام رهبری است، عین قلم مقام معظم رهبری است، رو ببینن. جمعه 10 ماه رمضان 1194 قمری. توحید در ایدئولوژی اسلام. توحید قرآن تنها نگرشی بی تفاوت و غیر مسئول نیست، شناختی متعهد و بینشی فعال و سازنده است. طرز فکری است که در بنای جامعه و اداره آن و ترسیم خط سیر آن، یعنی استراتژی، و نیز تعیین آن و تأمین عناصر حفظ و ادامه آن دارای تأثیر اساسی و تعیین کننده است و اصطلاحاً توحید از ارکان ایدئولوژی
اسلام نیز هست. ایدئولوژی در واقع یعنی همون مکتب و برنامه زندگی. در صفحه 307 مقام معظم رهبری دوباره ایدئولوژی رو اونجا توضیح میدن که ایدئولوژی یعنی اون اصول و معارف سازنده فکری که در زمینه‌های عملی دارای اثر محسوس و سازنده هست. بنابراین توحید دارای ایدئولوژی اسلام است. حالا این توحید در ایدئولوژی اسلام چیکار میکنه؟ چه آثار معرفتی دارد؟ اینجا توضیح میدن. میگن وابستگی جهان و انسان به قدرت برتر. همه این جهان وابسته به اون قدرت برتر است. یعنی خدا، یعنی جهان به قصدی و برای هدفی آفریده شده است و ضمناً متضمن این مسئولیت که انسان با داشتن خرد و نیروی اراده مکلف است در راهی که به سمت هدف و دارای جهت درست است گام بردارد و ناگزیر این هدف و جهت را بشناسد. آفریدگاری و سیطره تکوینی خدا مستلزم آن است که زمام و قانونگذاری و تشریع نیز در قبضه اختیار و اقتدار او باشد و همگان، یعنی همه موجودات دارای شعور که میتوان برای آنان و قانون و شرع وضع کرد، ملزم به تبعیت از قانون خدا باشند. اولین نکته بسیار مهم اینه که قانونگذاری در این جهان به صورت استقلالی از آن خداوند متعال است. الوهیت و خدایی و خداوندگاری فقط و فقط از آن خداوند متعال هست و هیچ کس در الوهیت و اله بودن، در مقدس بودن و معبود بودن همراستایی به خداوند متعال نیست. قاعده بعدی میگه که دانش بیپایان خدا مستلزم آن است که صلاحیت تنظیم مقررات بشری که ناگزیر تابع نیازها و مصالح انسان هاست در انحصار او باشد. عبودیت برای همه موجودات در برابر خدا مستلزم آن است که هیچ یک از بندگان خدا تحکم و فرمانروایی بر بندگان دیگر نداشته باشند. یعنی هر گونه طاغوت نفی می شود و زمامداری و مدیریت و مدبری امور زندگی انسانها فقط کسی باشد که خدا خود به حکومت برگزیده است، یا به شخصی مانند امامان معصوم یا به علائم و ملاک‌های مانند حاکم اسلامی در زمان غیبت امام معصوم واگذار کرده است. ربوبیت انحصاری. توضیح این عبارات رو در کتاب روح توحید نفی عبودیت غیر خدا باید مشاهده کنیم. در واقع این عبارات این فصل رو مقام معظم رهبری در کتاب روح توحید نفی عبودیت غیر خدا در بخش انسانشناسی و خط مشی اجتماعی در قالب 11 اصل، یعنی 7 اصل انسانشناسی و 4 اصل خط مشی اجتماعی بیان کردن، دسته‌بندی شده، بسیار زیبا، مستند به آیات قرآن کریم که خلاصه حرفم اینه که ربوبیت این جهان، قانونگذاری در این جهان، حاکمیت این جهان، مالکیت مطلق در این جهان فقط و فقط مال خداوند متعال است و هیچ کس در این ربوبیت، در این خالقیت، در این الوهیت، در این عبودیت و در این مالکیت سهیم نیست، شریک نیست. لا اله الا الله یعنی این. قل هو الله احد، این که خداوند متعال احد است، نه واحد، احد است. یعنی هیچ کس شریک اون نیست. صمد است، الله الصمد، یعنی اون پره، کامل، بی نقصه، هیچ نقصی و هیچ ربطی به دیگری نداره، در هیچ امری شراکت با دیگری ندارد. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. این سوره توحید اصاره و خلاصه معارف اسلامی است.
اگه این رو بپذیریم که الوهیت کامل مال خداست، عبودیت کامل مال خداست، یعنی خداوند متعال فقط ارزش عبودیت رو داره، مالکیت فقط مال خداست، حکمرانی مال خداست، قانونگذاری مال خداست، هر کس دیگری فقط و فقط عبد خداوند متعال هست. و توحید یعنی عبادت و انحصار، یعنی عبادت و اطاعت انحصاری برای خداوند متعال هست. درس دهم این نکته رو میخواد بگه که عبادت و اطاعت انحصاری از آن خداوند متعال است و انسان، چون همه موجودات عالم ما سوی الله همه مخلوقند، همه تحت سیطره الهی هستند، همه از خودشون هیچی ندارن، همه اینو ربطن، همه مخلوقن، همه تحت مالکیت و قیومیت خداوند متعال هست. پس هیچ کس بر هیچ کسی برتری نداره، پس هیچ کسی بر هیچ کس دیگری حق استقلالی نداره، پس هیچ کسی بر هیچ موجود دیگری برتری و مزیت و استثنایی ندارد. پس همه مخلوق یکی هستند، پس معبود یکی است، بقیه فقط از یک نفر اطاعت می کنند و از هیچ کس دیگری اطاعت نمی کنند و این عبودیت فقط برای خداوند متعال است. اطاعت غیر خدا، عبودیت غیر خدا منافی است با توحید، منافی است با فهم نظام عالم، اصلا منافی است با هدایت و سعادت و رستگاری انسانی، منافی است با آزادگی و وارستگی انسانی. این حالا بحث امروز ما. انشاءالله در جلسه فردا بقیه بحث رو انشاءالله خدمتتون تقدیم خواهم کرد. و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین.